چجوری میتونیم فقط با سه رنگ اصلی رنگای فرعی رو بسازیم؟ امروز تو این ویدیو راجع بهش صحبت میکنیم. سلام، من بهنازم و اینجا کانال بهوارته. خیلی خوش اومدیم به ویدیو جدیدمون. امروز من تصمیم گرفتم راجع به رنگای اصلی بهتون توضیح بدم. اگر اولین باری هست که دارین ویدیوها رو تماشا میکنین و چنل منو تا حالا دنبال کردین ولی موقع خرید رنگ نمیدونین که چه رنگی باید تهیه کنین که هم زیادی هزینه نکنین، همین که بتونین با رنگای اصلی رنگای فرعی رو از طریق اونها ترکیب کنین و بسازین و لازم نباشه که هزینه اضافه تری بابت یه سری رنگای فرعی بدین. امروز تصمیم گرفتم که تو این ویدیو بهتون توضیح بدم که چطوری میتونین از رنگای اصلی به رنگای فرعی برسین و کلا موقع خرید متریال چه رنگایی از همه واجب تره و چه شماره های رنگای مهم تره که اونا رو تهیه کنین. پس اگه براتون مهمه و دوست دارین بدونین تا آخر ویدیو همراه هم باشین. خب به صورت کلی هممون میدونیم که ما کلا 3 تا رنگ اصلی داریم توی ترکیب رنگ و قانون ترکیب رنگ. 3 رنگ اصلی داریم، یکیش زرده، یکیش قرمزه و یکیش آبیه. رنگ اصلی اصلا به چه رنگی میگن؟ رنگ اصلی یعنی رنگی که از ترکیب رنگای دیگه ما نمیتونیم بهش برسیم. خودش رنگ مادر هست، یعنی ما نمیتونیم برای ساختن زرد نمیتونیم از هیچ رنگ استفاده کنیم که به زرد برسیم. زرد خودش رنگ مادره. از زرد ما میتونیم به رنگ‌های دیگه‌ای برسیم. اینا رنگ‌های اصلی هستن که در واقع ما از طریق اونها میتونیم رنگ‌های فرعی رو بسازیم. جدای از این 3 رنگ سفید هم رنگی هستش که میتونه به عنوان رنگ اصلی شناخته بشه. سفید و مشکی جفتش همینطور، ولی مشکی رو میتونید فعلا تهیه نکنید. بنابراین با توجه به توضیحی که دادم 4 رنگ اصلی رو شما موقع خرید باید حتما تهیه بکنید. یکیش رنگ سفید هست، یکیش زرد هست، یکی قرمز هست و یکی آبی هست. حالا طیف‌های مختلف این زرد و قرمز و آبی دارن که حالا بهتون میگم که بهتره کدومش رو تهیه کنین. سفید که خب سفید تیتانیوم شناخته میشه، تو برندهای مختلف بهش میگن تیتانیوم. حالا وستا یا هر برند دیگه که تهیه میکنین سفید فرقی نداره، هر سفیدی که دیدین رو میتونین تهیه کنین، خیلی تفاوتی نمیکنه. توی زردها ما چند نمونه زرد داریم. 2 مدل اصلی هست که یکی زرد کادمیوم هست و من سعی میکنم اینجا عکسشو براتون بذارم، و یکی زرد لمون هست، یعنی زرد لیمویی، و زرد کادمیوم زرد گرمتریه، زردی که به سمت زرد پرتقالی میره. زرد سردتری میشه لمون، زرد گرمترمون میشه کادمیوم. کادمیوم کاربردش برای شما بیشتر، یعنی موقع خرید بهتره که زرد کادمیوم تهیه کنین. قرمز هم همینجور، ما چند تا طیف قرمز داریم. یه قرمز سرد داریم که به سمت سردی میره، مثل آلبالویتور که اون بهش میگن آلیزارین، و یه قرمز گرمتر داریم که بهش میگن کادمیوم. دقیقاً مثل زرد کادمیوم ما قرمز کادمیوم هم داریم که همون تقریبا قرمز گوجه‌ای خیلی گرمی میشه به اصطلاح عامیانه بخوام بهتون بگم. و آبی هم همینطور 2 تا طیف داره. آبی لاجوردی که همون آبی به اصطلاح عامیانش میشه کربنی خودمون، بهش میگن اولترامارین. آبی اولترامارین داریم و یه آبی هم داریم آبی آسمانی که آبی روشنتری هست، بهش میگن سرولین. حالا چند مدل آبیای دیگه هم داریم، فعلا نمیخوام اونا رو براتون توضیح بدم. شما به عنوان کسی که اولین بار دارین با رنگ آشنا میشین، این چند تا رو باهاش آشنا بشین کفایت میکنه براتون و از همین چند تا رنگ میتونین طیف مختلفی از رنگای دیگه رو بهش برسین. پس تا اینجا چی شد؟ شما از این رنگایی که بهتون گفتم اصلی ترینایی که باید تهیه کنین، یکی سفید تیتانیوم هست، یکی زرد کادمیومه، یکی قرمز کادمیومه و یکی هم آبی اولترامارینه. این 4 تا از همه واجب تره، یعنی موقع خرید رنگ اینا خیلی مهمه که داشته باشین. یعنی اگر میخواین حداقل ترین رنگا رو بگیرین و نمیخواین هزینه زیادی بکنین، حداقل باید این 4 تا رنگ رو داشته باشین. حالا آبی سرولین که گفتم یه آبی آسمونی میشه، اونم دل بخواهیه، میتونین یه کوچیک اون رو هم تهیه بکنین، میتونه براتون مفید و کاربردی باشه، چون خیلی وقتا نمیتونین به اون آبی برسین، از ترکیب رنگاتون نمیتونین بهش برسین و بد نیست که داشته باشین، اما اختیاریه کاملا. اگه میتونین هزینه کنین میتونین به این 4 تا آبی سرولین رو هم اضافه کنین. حالا به صورت کلی ما از ترکیب این رنگای اصلی میتونیم به رنگای فرعی برسیم. حالا قطعا اینا رو شاید میشناسین شاید هم نمیشناسین. من یه توضیح خیلی کلی بهتون میدم، بعدم تو ادامه ویدیو سعی میکنم که روی پالت بهتون مجدد نشون بدم خیلی کلی. ببینین ما از ترکیب زرد و قرمز به رنگ نارنجی میرسیم.
خب زرد و قرمز میشه نارنجی و دوباره تو همون مثلث رنگی که در واقع از آبی و قرمز و زرد داریم، اگر که قرمز رو با آبی ترکیب کنیم میشه بنفش و اگر آبی رو با زرد ترکیب کنیم میشه سبز. خب پس از این مثلث ما الان 3 تا رنگ دیگه خروجی گرفتیم: نارنجی که از ترکیب زرد و قرمز بود، سبز که از ترکیب زرد و آبی بود و بنفش که از ترکیب قرمز و بنفش بود، ببخشید قرمز و آبی بود. 3 تا رنگ دیگه ایجاد شد که بنفشه، سبز و نارنجیه. این 3 تا رنگ‌های فرعی هستن. حالا از این رنگ‌های فرعی دوباره ما میتونیم رنگ‌های فرعی دیگه هم تولید کنیم. مثلا ما میتونیم قهوه‌ای بسازیم، ما میتونیم طیف‌های مختلف بنفش بسازیم، ما حتی میتونیم از ترکیب این 3 تا رنگ اصلی مشکی هم بسازیم. اینا همه رنگ‌های فرعی هستن که ما میتونیم از ترکیب این 3 تا مثلث بسازیم که این دیگه بستگی به خلاقیت خودتون داره، بستگی به این داره که چقدر شناخت رنگیتون قوی باشه. درصدهای مختلف این رنگ‌ها طیف‌های مختلفی از زرد و طیف‌های مختلفی از نارنجی و بنفش و سبز به ما میدن. حالا باید این درصد رو کم و زیاد کنین که حالا تو ادامه ویدیو بهتون توی موقعی که بخوام رنگ‌ها رو ترکیب کنم حتما بهتون نشون میدم. حالا شما موقع خرید شاید دوست داشته باشین که رنگ‌های فرعی رو هم بخرین، خریداری کنین واسه کارتون. یعنی برای شروع دوست دارین ترکیب رنگتون کامل باشه، یا مثلا حوصله اینو ندارین که رنگ‌ها رو بشینین بسازین، یا حتی آشنایی ندارین باهاش، علمشو ندارین و فکر میکنین که بهتره که آماده‌شو تهیه کنین. از بین اون رنگ‌های فرعی که گفتم یکیش نارنجی، یکیش سبز و یکیش بنفشه، میتونین به صورت آماده از بیرون تهیه بکنین. حالا بنفش هم طیف‌های مختلف داره. ما مثلا بنفش بادمجونی داریم که به سمت بادمجونی تور میره، اینا همشون اسمای مختلف دارن که حالا میتونین همینطوری دیداری برین ببینین هر کدوم خوشتون میاد و تهیه کنین. یا یه بنفشی داریم که به سمت در واقع آلیزارین میره، یعنی به سمت قرمز مجنتا میره، به سمت در واقع همون سردی میره که تقریبا بنفشیه که انگار سرخابی باهاش ترکیب شده. این رنگا رو هم داریم. شما دیگه باید انتخاب کنین که بسته به نیازتون کدوم براتون مناسبه. سبز هم همینطور. ما سبز هم طیف‌های مختلف داریم. یکی از سبزای مهمی که میتونین کنار رنگ‌های اصلی داشته باشین و خیلی بهتون کمک میکنه تو پالت رنگ، سبز ویردین هست. سبز ویردین سبز شماره 43 که پیشنهاد میکنم همراه اون 4 رنگ اصلی این سبز رو هم حتما تهیه کنین. این سبز یه سبز خیلی تیره است که باهاش هم میتونین مشکی بسازین، هم میتونین قهوه‌ای تیره رو بسازین. شما به جای اینکه مشکی تهیه کنین میتونین از این سبز تهیه بکنین. پس تا الان 5 تا رنگ اصلی رو من بهتون گفتم که واجب در واقع موقع خرید اونا رو حتما داشته باشین. سفید شد، زرد کادمیوم، قرمز کادمیوم، آبی اولترامارین و سبز ویردین. این 5 تا رو حداقل اگر داشته باشین پالت رنگتون دیگه تکمیله، میتونین باهاش همه رنگایی که میخواین رو تقریبا بسازین، به شرط اینکه خب شناخت رنگیتون هم یه مقداری قوی بکنین. ما کتابای ترکیب رنگ زیادی الان داریم که یکیش فرمول رنگ میتونه بهتون کمک کنه، یکیش هنر رنگ ایتن هست که اونم میتونه بهتون کمک بکنه. اگر که تا حالا با دنیای رنگ ها آشنایی نداشتین یا اصلا کلا نقاشی نکردین، مبتدی هستین، پیشنهاد میکنم این 2 تا کتاب رو هم میتونین تهیه کنین. هم نسخه PDF داره، هم نسخه در واقع کتابیش هست، میتونین تهیه بکنین هر کدوم خواستین و کلا مطالعه اون خالی از لطف نیست، میتونه بهتون خیلی کمک بکنه توی شناخت رنگ و ترکیب رنگ و بعد با استفاده از این 5 تا رنگ میتونین به رنگ‌های فرعیتون برسین. در کنار سبز ویردین ما یه سبز دیگه هم داریم که اونم کاربردیه، سبز شماره 37 که همون سبز ارتشی خودمون میشه. سبز ارتشی خیلی پررنگ، یه سبز خیلی گرمیه که حالت مثلا خیلی پخته‌ای داره، برای رنگ‌های پاییزی میتونین استفاده کنین. جزء سبزاییه که میگم جزء رنگ‌های فرعیه که میگم اگر که دوست دارین توی پالت رنگتون داشته باشین و خودتون حوصله ساختنش رو ندارین، اونها هم به صورت آماده TUP هست، میتونین تهیه بکنین. سبز شماره 37. یه رنگ دیگه هم هست که سبز نیست، رنگ اوکره. زرد اوکر در واقع یه زرد خردلی رنگه که خیلی پخته است، رنگاتون رو پخته میکنه و میتونه اونم جزء پالت رنگتون باشه. دقت کنین که من اینا رو دارم ریز ریز اضافه میکنم چون که اهمیتشون دیگه کمتر از بقیه است. به غیر از اون 4 تا 5 تا رنگ اصلی که اول ویدیو بهتون گفتم، اینا رنگای اختیاری هستن که شما میتونین با اون رنگای اصلی
اصلی بهشون برسین. یعنی با ساختن اون رنگای اصلی، با ترکیبشون میتونین زرد اوک رو بسازین. اما خب اگه براتون سخته و فکر میکنین که میتونین آماده‌شو تهیه کنین، یعنی میخواین هزینه‌شو بکنین، مشکلی براش ندارین، بهتره که میتونین تیوپیش رو هم همراه خودتون داشته باشین. یه سایز کوچیکش رو مثلا میتونین تهیه بکنین برای شروع کار. 75 میلش مثلا میتونه مناسب باشه. پس چی شد؟ یه دونه زرد اوک شد که شماره 43 اگه اشتباه نکنم، ببخشید 44 زرد اوک شماره 44، سبز 37 هست و خب سبز ویردیان هم که بهتون توضیح دادم. اینا دیگه اصلی ترین رنگایی هستن که واقعا میتونین داشته باشین. حالا رنگای فرعی دیگه ای ما داریم. رنگای پوست رو داریم که مثلا بهش میگم فلش تینت. رنگای فلش تینت مثلا خیلی رنگای خوبی هستن برای ساختن رنگ پوست، ولی لزومی نداره که آماده‌شو تهیه کنین، چون شما میتونین از ترکیب رنگای اصلی خودتون، رنگای زرد و قرمز و سفید، به رنگ پوست برسین. لزومی نداره که جداگانه تهیه بکنین. این از توضیحات اصلی و اولیه رنگ‌ها. حالا تو ادامه ویدیو روی پالت رنگ من یه سری رنگ‌های اصلی و مجدد براتون میخوام بسازم که بهتون توضیح بدم که باید چی کار بکنین. ببینیم بچه‌ها، رنگ‌های اصلی که باید تهیه کنین، این زرد کادمیوم شماره 8 وستا هست، این قرمز شماره 6 هست، سفید که تیتانیوم وایت نوشته. حالا میتونین حجمای مختلفش رو تهیه کنین و این هم سبز شماره 43 هست که همون سبز ویردیانه که بهتون گفتم و اینم آبی اولترامارین که همون آبی لاجورد میشه. اینا جمعاً 5 تا رنگای اصلی هستن. در کنار اینها رنگای فرعی که میتونین داشته باشین، یکیش اوکره که شماره 44 هست، یکیش رنگ وستا اکریلیک در واقع سرولین هست شماره 10 که آبی آسمونی رنگه. اینم سبز شماره 37 که شماره 37 شبیه همون رنگ سبز در واقع ارتشی طور میشه. این سه تا هم رنگای فرعی هستن که اگه دوست داشتین میتونین تهیه کنین. در کنار اینا ما رنگای دیگه ای هم داریم که اونها رو هم میتونین تهیه کنین. مثلا این آبی فیروزه‌ای شماره 50. فیروزه‌ای خودتون میتونین با ترکیب این سبز و این آبی هم بسازین، اما میتونین این رو هم تهیه کنین جداگانه. یا مثلا ما یه قرمزی داریم به اسم قرمز مجنتا، اینه مجنتا لایت، مجنتای روشن، یعنی همون قرمز آلیزارنی که بهتون گفتم که اگه رنگ سرخابی بخواین بسازین میتونین از این قرمز هم استفاده بکنین. بنفش هم همینطور میتونین از شماره هایی که هست تو بازار استفاده کنین. ویولت میشه، کوبالت ویولت، این رنگ ویولت میشه که حالا هر رنگی، هر توناژی که بخواین تو بازار داره میتونین تهیه کنین. اینا اصلی‌ترین رنگایی هستن که میتونین تهیه بکنین. حالا اینکه چجوری اینا رو باهاشون به ترکیب رنگ برسین، من به صورت کلی تو ادامه میخوام بهتون نشون بدم که از رنگای اصلی چطوری میتونین به رنگای فرعی برسین. حالا روی پالت ما این 5 تا رنگ اصلی که بهتون توضیح دادم رو داریم و میخوایم مثلث رنگ رو یه بار دیگه روی پالت اجرا بکنیم. ما گفتیم که رنگای اصلی زرد و قرمز و آبی هستن که هر کدوم یه ضلع این مثلث رنگ رو تشکیل میدن. ترکیب یکی از ضلع‌ها که زرد هست با ضلع کناریش که میشه قرمز با هم دیگه میشن نارنجی. و همیشه هم حواستون باشه برای ترکیب رنگ همیشه رنگ روشن‌تر رو اول شروع کنین و به مرور تیرش بکنین تا به اون توناژی که میخواین برسه. الان من از زرد شروع کردم و ذره ذره بهش قرمز اضافه کردم. این اولین رنگ فرعی در واقع مثلث رنگ من رو تشکیل میده که میشه رنگ نارنجی. حالا میام از کنار این دوباره از زرد، از در واقع قرمز و آبی که ضلع کناریش هست استفاده میکنم و ترکیب قرمز و آبی رنگ فرعی بعدی منو میسازه. منتها رنگ بنفش رنگی هستش که نیازه که برای اینکه در واقع رنگش پیدا باشه و مشخص بشه بهش یه مقداری سفید بزنین. وقتی سفید بهش میزنین خودشو نشون میده. این الان رنگ بنفش شد که رنگ بعدی ضلع مثلث منو تشکیل میده. حالا دوباره زرد و آبی هم با همدیگه یه ضلع مثلث رو تشکیل میدادن که میتونن با همدیگه رنگ سبز رو بسازن. اول از زرد شروع میکنم، یه نقطه زرد برداشتم و ذره ذره بهش آبی اضافه میکنم تا به توناژ سبزی که میخوام برسه. خب این شد چی؟ یه رنگ بعد. این 3 تا رنگ فرعی ما شد از این مثلث: نارنجی، سبز و بنفش.
حالا از اینا دوباره ما از این ستا میتونیم رنگای فرعی بعدی رو بسازیم. چجوری؟ ما میتونیم الان در واقع نارنجی رو با یه مقداری از سبز ترکیب بکنیم که توناژهای مختلف رنگای قهوه‌ای و پاییزی رو به من میده. الان ببین رنگ سبز رو که به نارنجی اضافه میکنیم تبدیل میشه به رنگ قهوه‌ای. پس یه رنگ فرعی جدیدی به من داد که اون رنگ قهوه‌ای هست. مجدد همین کار رو با سبز هم اگه بکنین، یعنی نارنجی رو به این سبز اگه اضافه کنین، سبزی که به شما میده یه سبز گرمتری میشه، سبزی میشه که میشه تو رنگای پاییزی زیاد استفاده کرد. دیگه شما الان کاملا آگاهین به این سه تا رنگ، هر ترکیبی رو به اینا اضافه کنین این از این سه تا رنگ کلی توناژ رنگای مختلف قهوه‌ای، سبز، انواع نارنجی ها، انواع بنفش ها رو میتونین با کم و زیاد کردن این رنگا به دست بیارین. همینطور یه قانون دیگه ای هم که داره اینه که شما از ترکیب رنگ های مکمل میتونین به رنگ های خاکستری برسین. مکمل ها چه رنگایی هستن؟ نارنجی و آبی مثلا رنگ مکمل هست، زرد و بنفش هم رنگ مکمل هست. ما اگه بیایم این بنفش رو با زردش ترکیب بکنیم، با یا همون نارنجی مثلا ترکیب کنیم و یه کوچولو هم بهش باید سفید بزنین این رنگاتون رو، میرسیم به یه خاکستری رنگی. شما اگه خواستین به رنگای خاکستری برسین همیشه باید رنگای مکملتون رو با هم دیگه ترکیب کنین. یا مثلا از ترکیب آبی و این نارنجی اینجا دوباره ما میتونیم یه توسی دیگه هم بسازیم. دو تا رنگ خاکستری، توناژ خاکستری متفاوت من الان ساختم. یکیش به سمت بنفش میره، یکیش به سمت آبی میره، اما جفتشون خاکستری به حساب میان که ما از ترکیب دو تا رنگای مکمل ساختیم. پس رسیدن به رنگ خاکستری هم از ترکیب رنگ‌های مکمل براتون ایجاد میشه. این قانون کلی کتاب قانون رنگ، یعنی مثلث رنگ یه همچین قانونی داره که شما اگه اینو بشناسین به همه رنگ‌های پالت رنگ میتونین دسترسی داشته باشین. حالا توضیحات مفصل‌تر این رنگا رو من توی دوره مقدماتی نقاشی رو سفال یه جلسه کامل توضیح میدم به هنرجوهام. اگه علاقه داشتین کاملتر و حرفه‌ای‌تر یاد بگیرین میتونید تو دوره مقدماتی نقاشی رو سفال من شرکت کنین. اونجا خودم بالا سرتون هستم، پشتیبانی دائم داره و بیشتر میتونم راهنماییتون کنم. امیدوارم که این ویدیو تا اینجا براتون مفید باشه. یه جنبندی کلی میخوام بکنم از رنگایی که موقع خرید باید تهیه بکنیم. به صورت کلی پس ما 5 تا رنگ اصلی رو گفتیم: سفید، زرد کادمیوم، قرمز کادمیوم، آبی اولترامارین و سبز ویردین. اینا 5 تا رنگ اصلی بود که نیاز دارین. در کنار اینها میتونین اوک رو تهیه کنین، آبی سرولین رو تهیه بکنین و سبز شماره 37 رو هم میتونین داشته باشین. همینطور اگه دوست دارین میتونین بنفش هم تهیه بکنین. من توی یکی از ویدیوهای قبلی راجع به رنگ‌های فلورسنت هم بهتون توضیح دادم، رنگ‌های فلورسنت که شفافیت زیادی دارن. لینک اون ویدیو رو بالا براتون میذارم، میتونین اون رو هم در واقع ببینین، بهتون کمک میکنه که رنگ‌های فلورسنت رو هم باهاش آشنا بشین. اکریلیک‌های فلورسنت رنگایی هستن که خیلی فسفوریتور هستن، خیلی شارپنس بالایی دارن و خیلی پررنگن. میتونین با این رنگاتون ترکیب کنین و نقاشیتون رو خیلی با کیفیت تر میکنه. پس اون ویدیو رو هم حتما تماشا کنین. همینطور اگر اولین باره که میخواین برین متریال تهیه کنین، کلا نمیدونین که برای شروع مجسمه سازی و کار با خمیر در واقع هوا خشک چه متریالی باید برای اولین بار تهیه کنین، لینک ویدیوی جلسه اول رو هم این بالا براتون میذارم. اون ویدیو هم خیلی میتونه بهتون کمک کنه. اونجا هم دوباره رنگا رو مجزا بهتون توضیح دادم، اما خب مثل این جلسه کامل و مفصل نیست. توی این جلسه من سعی کردم به صورت مفصل توضیح کامل رنگا رو بهتون بدم که موقع خرید گیج نشین و بتونین که اون چیزی که میخواین رو تهیه بکنین. امیدوارم براتون این ویدیو مفید باشه. اگر که دوست داشتین میتونین لایک کنین، کامنت کنین که به من انگیزه بده و انرژی بده برای ادامه این ویدیوها و همینطور چنل رو حتما سابسکرایب کنین و زنگوله رو روشن کنین تا ویدیوهای بعدی هم از طریق نوتیفیکیشن بهتون اطلاع رسانی بشه. ممنونم که تا اینجا همراه هم بودین. تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.